بروانکووزیکولار برید ساوند که دیگه صداهای نرمال ریوی هست که یک صدای مدیوم پیچ هستش، یعنی نه های پیچه نه لو پیچه، یه چیز ما بین صدای برونکیال و صدای وزیکولار هستش. نسبت دم به بازدم برابره، برخلاف وزیکولار که گفتیم 3:1 هستش و توی همه قسمت های ریه شنیده میشه، اما خب توی 1/3 فوقانی ریه خیلی بهتر میتونیم این صدا رو بشنویم.